ماری کوری میگه هیچ چیزی تو این دنیا ارزش ترسیدن نداره، فقط باید یاد گرفته هامون رو بیشتر کنیم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان. من بهار شریفیون هستم، فعال در حوزه فناوری اطلاعات. امروز خیلی فکر کردم که در خصوص چه موضوعی میتونم صحبت کنم که حق تد ادا بشه اصطلاحاً. و هرچی فکر کردم دیدم که شاید در مورد فقط یک ویژگی خوب باشه که تجربیات خودم رو حداقل از یافته‌ای که وجود داره با شما در میون بذارم. اونم دی ان ای زنانگیه در کسب و کارها. ما وقتی که مرور میکنیم دنیایی که داشته مسیر خودش رو میرفته و در واقع در امتدادش ما قرار گرفتیم، یه روزی فراخوانی دادن، احتمالاً یک ایونتی برگزار شده، خانم ها و آقایونی که در نقش دانشمندان فیزیک و شیمی توی این دنیا وجود داشتن، منجر شده به یک عکس یادگاری که اگه دقت کنیم شاید فقط یک زن رو توش میبینیم که خانم ماری کوریه. اما تو این روزا تو کل دنیا وقتی که اگر مجدد یک چنین فراخوانی زده بشه، مطمئناً دیگه این میزان نسبت آقایون به خانم ها رو نخواهیم دید و این همون آموخته هاییه که به مرور زمان بر مبنای انقلاب هایی که اتفاق افتاده در دل تمام ما زنان، فقط به خاطر اینکه تکیه کردیم روی توانمندی هامون، اعتماد کردیم، خودمون خواستیم که ما رو به شکل درستی جامعهمون و کل دنیا بپذیره، برای اینکه شاید توانمندی هایی که داریم بتونه به بشریت یک کمکی بکنه، بتونه به دور و بر خودمون یک کمکی بکنه، بتونه تغییری و اتفاق بیفته به تبع این در واقع توانمندی که حداقل اطرافیانمون و حد اکثر شاید کل دنیا متأثر بشن ازش و در واقع یک تحولی ایجاد بشه که شاید اسممون بتونه یادآور یک سری اتفاقات مثبت باشه. در نظر بگیرید یه قطره وقتی که روی سطح آب فرود میاد شاید یک اثر نقطه‌ای میذاره، اما به مرور زمان این تبدیل میشه به یک سری تغییرات و تحولات، یک سری پژواک هایی که شاید ناشی شده از اون ضربه اوله که شاید تو قدم اول و تو نقطه اول و نگاه اول خیلی حتی بزرگ به چشم نیاد، ولی وقتی که میگذره میبینیم که میتونه چه انعکاس هایی داشته باشه، میبینیم میتونه چقدر تبعات داشته باشه و این تبعات هر چی رفته رفته بزرگتر میشه میتونه معنی اون اثرگذاری اون نقطه رو برای ما بیشتر نمایان بکنه. تمرکز روی داشته های ما از هر چیزی برای ما به نظر من مهمتره و شاید رمز موفقیت هر کسی که بتونیم اسمش رو بذاریم آدم موفق این بوده که تمرکز کرده روی داشته هاش، روی اون چیزی که فکر میکرده میتونه بر مبنای اون یک حرکتی رو شکل بده و به واسطه اون بتونه انگیزه و اشتیاقی رو توی یک جمعی به وجود بیاره که به واسطه اون تیم موفقیت های بعدی هم بتونه رقم بخوره. وقتی که ما در خصوص زنان صحبت میکنیم از هر جانبی و در مورد هر دسته‌بندی جنسیتی یا سنی یا جغرافیایی بخوایم صحبت بکنیم، هممون این رو قبول داریم که خانم‌ها یک روزی قابلیت مادر شدن رو دارن. من فکر میکنم که این قابلیتی نیست که فقط برای بچه واقعی و بیولوژیک ما بخواد اتفاق بیفته. ما هر چیزی رو که بخوایم شکل بدیم حتما براش مادرانگی میکنیم، حتما در خصوصش فکر میکنیم که چجوری میتونیم بزرگش کنیم، رشدش بدیم، تربیتش کنیم، پرورشش بدیم. ما حتی شاید توی کسب و کارهامون وقتی نگاه میکنیم خانم‌ها با ادبیات دیگری با پرسنل، با نیروی انسانی، با فضای کسب و کار برخورد میکنن. شاید اون قاطعیت رو دارن، شاید اون تلخی‌ها، تندی‌ها، پرخاشگری‌ها رو دارن، اما تو پسش حتما یک مهربانی وجود داره که اثرات حضور ما رو یه جایی شاید حتی پررنگ‌تر بکنه.
اثرات خواسته ما رو بتونه پررنگ‌تر بکنه. تمرکز روی این داشته به نظر من الان یک خودش در واقع یک المان برای دنیا، برای اینکه بیشتر بهش پرداخته بشه. و در نهایت وقتی که نگاه میکنیم میرسیم به یک جمله: مدیریت در دنیا تشنه ویژگی‌های زنانه است. مجله فوربس سال 2019 اصلی ترین مقاله‌ای که داد یک چنین کلیدواژه‌ای توش بود. این خیلی حرف داره. به نظر من ما همه چیز رو بذاریم کنار، فقط به این بچسبیم تو دنیایی که داریم زندگی میکنیم با این همه قدرت پیشرفته، روز به روز داره تکنولوژی ها اضافه میشه، روز به روز داریم پیشرفت میبینیم و استانداردها داره حرف میزنه. جنسیت رو حالا کاری ندارم به لحاظ کلی، ولی به هر حال دیدیم که ترند این بوده که بیشتر شاید آقایون نقش موثر رو ایفا کردن توی تغییراتی که توی دنیا اتفاق افتاده. اما الان دنیا این رو فهمیده، جای زنان یه جایی خالیه، جای ویژگی هاشون یه جایی خالیه. ما تحمل و توان این رو داریم مسائل رو از دیدگاه خودمون بتونیم به یه شکلی بهش نگاه بکنیم که با تکمیل ویژگی های مردانه بتونیم یک نتیجه مثبت و مؤثر بگیریم. در نهایت شاید ما اگر مرزبندی نداشته باشیم که نباید هم داشته باشیم تو فکرمون و اگر هر موفقیتی برای هر کسی اتفاق میفته 100% بر مبنای توانایی، تمرکز و مهارت‌های اون شخص فارغ از جنسیت، قطعاً میتونیم با استفاده از همون ویژگی‌هایی که داریم و نه اون ویژگی‌هایی که باید داشته باشیم، ویژگی‌هایی که دیگران دارن، ویژگی‌هایی که شاید حداقلش خودمون باید بهش احترام بذاریم، حتما بتونیم بهترین نتیجه رو توی این دنیا رقم بزنیم. و من مطمئنم که توی سالهای آینده ما امثال خانم آنجلا مرکل یا حالا خیلی از سیاستمدارایی که حداقل توی واقعا رقم زدن صنعتی ترین، یعنی آینده صنعتی ترین کشور دنیا که حالا به نوعی آلمان هست، اینقدر تونسته ایشون مؤثر و مفید باشه، مطمئنم که ما بیشتر از این شاهد خواهیم بود. و در نهایت فارغ از همه حالا جنسیت ها، توانمندی ها، هممون این رو میدونیم و فکر میکنم که شاید این جمله یک حالا بیت شعریه که هممونم باهاش آشناییم که در واقع میگه هر سخن که از دل برآید لاجرم بر دل نشیند. ما حتما اگر کسب و کارهامون رو با رنگ و آب زندگی کردن و زیستن باهاشون شکل بدیم و ادامه بدیم، حتما میتونیم بهترین نتیجه رو بگیریم، میتونیم بهترین اثرگذاری رو داشته باشیم و میتونیم الهام بخش باشیم برای خیلی از کسایی که توی ذهنشون، توی فکرشون دنبال ناشناخته های خودشونن، دنبال خلق کردنن، دنبال اینن که اون گم شده های خودشون رو پیدا بکنن. و اینجا یک وام میگیرم از صحبت آقای لویی پاستور که میگه شانس در خدمت ذهن آماده است. این شاید کلام آخرم یه مقداری صمیمی باشه و غیر رسمی، ما خیلی جاها این رو میشنویم، مخصوصا در واقع توی مطبوعات جملاتی از زبان خانم ها منعکس میشه مبنی بر این که محدودیت هایی داریم، مشکلاتی وجود داره سر راه ما و اون شاید تبعیضی وجود داره توی برخورد کسب و کاری و در واقع در نهایت نگاه میکنیم میبینیم که واقعا اینطور نیست. یعنی من به عنوان یک نمونه خیلی کوچیک و دوستانی که اینجا خدمتشون بودیم و صحبتاشون شنیدیم و خیلی از بزرگانی که دارن تو همه جای دنیا کار میکنن و فعالیت میکنن، فکر میکنم گواه این هست که به اندازه کافی مهارت‌ها و ویژگی‌های توانمندی و در واقع اون تفکری که حاکم بر یک کسب و کار میتونه اتفاق بیفته خیلی خیلی جلوتر از جنسیت الان دیگه داره صحبت میکنه و امیدوارم که یه روزی بتونیم الهام بخشی درست داشته باشیم. این الهام بخشی درست یه جایی ممکنه که همه زمین بازی رو حتی برعکس بکنه، فارغ از جنسیت، فارغ از اون محدودیت هایی که شاید ماها خودمون تو ذهن خودمون ساختیم. امیدوارم که بهترین خودتون باشید و من هم به عنوان یک نمونه خیلی کوچیک هر روز دارم الهام میگیرم از تمامی اتفاقات و کائنات و امیدوارم که یه روزی واقعا حداقل فقط یک نفر
باشه توی این جمع که بگه بر مبنای همین بستری که فراهم شده برای اینکه ما دور هم جمع بشیم، از تجربیاتمون بگیم، از رویکردامون بگیم، از تفکرمون بگیم، یک روزی یک نفر بگه که همین ایونت فقط باعث این شد که من یه تغییری توی نگرشم برام اتفاق بیفته و فکر میکنم که اون روزه که برگزار کنندگان خستگی از تنشون میره و همه ما حداقل به احترام و به افتخار اون شخص ایستاده دست میزنیم.